درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. این بخش رو همونطور که قبلا بهتون گفتم تهیه کردیم برای پاسخ دادن به سوالات مخاطبین عزیز و مسائلی که نیاز به تحلیل بیشتری برای درک اون هستش. این بار میخواستم در مورد سند BC صحبت کنم که برای خیلی جای سواله و خیلی مفهوم این واژه رو کماکان متوجه نشدن و باعث شده که گفتمانهای ما و واقعیت‌های این موضوع کماکان در حاله از ابهام بمونه. ببینید دوستان، سند BC یک الگوریتم، یک نقشه راهی هست برای رسیدن به نظم نوینی که قرار اجرا بشه. یک نقشه ساخت و سازی هستش که برای رسیدن به نظم نوین باید انجام بدن. یعنی یک دستورالعمل هایی هست که تمام کشورهای جهان و به تمام دولت ها موظف به انجام شدنش هستن تا زمانی که قرار نظم نوین و اون استعمار به هر صورت نوین دیجیتالی در جهان حکم فرما بشه، باید این مسائلی رو که طی سند BC به کشورها ابلاغ کردن انجام بدن. دقیقاً اگر بخوام یک مقدار واضح‌تر خدمتتون عرض کنم، مثل یک پیش نیازی هستش که شما باید مثلا در دانشگاه این پیش نیازها رو پاس کنید تا بتونید واحد اصلی رو بردارید. سند BC یک پیش نیازی هست، یک مجموعه به حال الگوریتم‌های پیش نیاز رسیدن به دوره جدیدی هستش که از سال 2030 شروع میشه. در این سند از نظر فرهنگی، اقتصادی، سیاسی دستورالعمل‌هایی به تمام دولت‌ها داده شده و فرقی هم نمی‌کنه کره شمالی، جمهوری اسلامی، امریکا، آلمان بر اساس مقتضیات زمان و جغرافیا موظف هستن که این تغییرات رو اجرا کنن. در کشور خودمون هم می‌بینیم که طی چند مدت پیش در این مورد صحبت کردیم. تمام الگوریتم‌ها از رصد و حال مردم تا به هر صورت یارانه دادن تا طرح صیانت، اینا یک سری الگوریتم‌هایی هستش که در بعضی از کشورها تست میشه و اگر جواب باشه و نقص‌هاش برطرف شده باشه در اکثر جهان پیاده میشه. مثل طرح صیانت که اینو حالا درباره‌اش صحبت کردیم و تلاش می‌کنیم در موردش در یک برنامه مفصل صحبت کنیم. برای همین سند BC خودش نظم نوین نیست. سند BC یک سری مجموعه پیش نیازهایی هستش که برای رسیدن به نظم نوینی که قرار از سال 2030 اجرایی بشه به اون پیش نیازها دولت‌ها نیازمند هستن و این یک ابلاغیه جهانی هستش که به تمام دولت‌ها به حال داده شده و میبایست آن رو انجام بدن. در این می‌بینیم در دولت رئیسی هم که شعار انقلابی به هر صورت سرتیتر ورودشون به پاستور بود هم عملاً داره در جمهوری اسلامی پیاده میشه و از وزارت بهداشت، وزارت فرهنگ و تمام مسائل، حتی مسائل فرهنگی رو اگر شما به هر صورت شبکه‌های خانگی رو رصد کنید می‌بینید که مشروب، سکس، همجنسگرایی، به هر صورت مسائلی که باعث میشه که فرهنگ جامعه ایرانی عوض بشه رو ترویج میکنن و ما رو در یک دوگانگی قرار میدن که فکر میکنیم مثلا اینها مخالف هستن، ولی عملا چنین چیزی نیستش. ما هم داریم اون الگوریتم رو آماده میکنیم. فقط فرق ما با بقیه کشورها اینه که ما از یک دوکپ تاریخی که به واسطه 40 سال بین ایران و جهان افتاده عبور کردیم و این گپ رو دیگه قرار نیست پر کنیم. ما قرار یک جهش کنیم مثلا به نسل پنجم. اگر شما حساب کنید زمانی که در ایران انقلاب رخ داد، جهان به عنوان در نسل سوم اقتصادی و تکنولوژی بود، ما عملا نسل 4 رو تجربه نکردیم از نظر اقتصادی، فرهنگی و سیاسیش. برای همین خیلی از رکودهای اقتصادی جهان، خیلی از اتفاقات در داخل ایران محسوس نشد، ولی ما داریم وارد عصر پنجم تکنولوژی میشیم که این گپ در داخل ایران عملاً طی خواهد شد و سند BC تمام راهکارهایی که برای رسیدن به نظم نوین جهانی در ایران پیش نیاز هست در حال اجرا شدن هست. این یک توضیح مختصری بودش که در مورد سند BC که بدونیم واقعا اصلا سند چی هست که همه در موردش صحبت میکنن. چیز شیطانی نیست، یک سری پیش نیازها هستش که بر اساس اون دولت‌ها موظف هستن دستورالعمل‌های جهانی رو پیاده کنن. هیچ چیزی بیشتر از این نیست. بازی اصلی از سال 2030 شروع خواهد شد.